گفت آقا سلام، تا حالا شده عقربی کیلومتر پشت آمپر به یک باره بیفته و یا بعضی مواقع نوسان داشته باشه، همچنین عقربی دور موتور از 3000 بالاتر نره؟ این از جمله مشکلاتی هستش که در اثر خرابی سنسور سرعت خودرو یا سنسور کیلومتر به وجود میاد. توی این ویدیو قراره با همدیگه سنسور کیلومتر خودرو رو به صورت کامل بررسی کنیم، علائم خرابی، عوامل خرابی و نحوه کار خود سنسور کیلومتر رو خدمتتون توضیح بدم. بریم با هم روی میز کار این سنسور رو بررسی کنیم. خب دوستان، سنسور سرعت خودرو، ببینید اولا سنسور سرعت خودرو وظیفه ارسال اطلاعات حرکت ماشین به ECU هستش که ECU طبق این اطلاعات میفهمه که با گشتاور تولید شده یا دور موتوری که هست خودرو در چه سرعتی حرکت. همچنین ECU طبق این اطلاعات محاسبات نسبت دنده رو انجام میده که برای کاهش یا افزایش شتاب برنامه ریزی میکنه. ببینید ECU در حالتهای مختلف خودرو استراتژی‌های متفاوتی داره. مثلا اگر سرعت خودرو رو به پایین هستش اما در حرکت رو به پایینه، در حالت تعویض دنده یا کم کردن دنده رو به پایینه، یک استراتژی تعیین میکنه برای پاشش و جرقه. اگر سرعت خودرو در حال پایین اومدن هست، دور موتور داره میره پایین ولی در حالت درجایی این اتفاق میفته، هم یک استراتژی دیگه براش تعیین میکنه. خب همچنین ECU بار موتور رو توسط این اطلاعات محاسبه میکنه و میتونه گشتاور موتور رو در حالتهایی که پدال گاز رو رها میکنی به صورت خودکار تنظیم میکنه و مثلا باعث میشه خودرو خاموش نشه. وظیفه دیگه اطلاعات در سنسور سرعت ارسال اطلاعات سرعت به پشت آمپر برای باخبر شدن راننده از سرعت هستش. نام‌های دیگه سنسور سرعت سنسور کیلومتر هم میگن. وهیکل اسپید سنسور VSS که در نقشه ممکنه ببینید. محل نصب سنسور کیلومتر یا سنسور سرعت یا رو گلدانی عقب گیربکس یا هوزینگ دیفرانسیل هست. در خودروهایی که دیفرانس داره، گیربکس های ترانسمیشن یا گیربکس های یعنی بدون دیفرانسیل هستن و مثلا در واقع دیفرانسیل عقب هستن و دیفرانسیل در مجموعه گیربکس نیست، یا همون گیربکس هایی که گاردان دارن مثل خودروهای پیکان، نیسان، این سنسور بر روی شافت خروجی گیربکس یا همون گلدانی عقب گیربکس قرار داره و با چرخش شافت خروجی گیربکس مکانیزم داخلی سنسور هم میچرخه. اما در خودروهای در واقع ترانس اکسل یا همون دیفرانسیل جلو یا گیربکس و دیفرانسیل سرخود، این قطعه روی هوزینگ دیفرانسیل قرار داره و توسط مکانیزم دنده درون هوزینگ دیفرانسیل میچرخه و سرعت خودرو رو اندازه‌گیری میکنه. خب بیایید سنسورها رو با هم دیگه یک بررسی کنیم. ببینید ما انواع مختلفی سنسور داریم در خودروها. در خودروهای متفاوت انواع مختلفی سنسور وجود داره. من دو سه نمونهش رو خدمتتون آوردم که ببینید با هم دیگه. یک نمونه سنسور در واقع خودروی پژو 405 سمند. در گیربکس های اونها این سنسور روی هوزینگ دیفرانسیل قرار داره. درون هوزینگ دیفرانسیل روی یک چرخدنده درون هوزینگ قرار میگیره به این شکل و وقتی این در واقع چرخدنده میچرخه باعث چرخش این پینیون میشه و این زمانی که این پینیون میچرخه
مدار داخل هم میچرخه. در کنار این سنسور اثر حالی که اینجا قرار داره این چرخش صورت میگیره و اطلاعات سرعت تولید میشه و به ECU ارسال میشه. خب تکنولوژی کارکرد سنسور سرعت اثر حال هستش، یعنی یک میدان مغناطیسی روی سنسور یا تریگری وجود داره که با عبور از جلوی آیسی اثر حال برق تولید میکنه. کلا یک برق تغذیه برای راه اندازی آیسی وجود داره که با تغییرات میدان مغناطیسی پالس تولید میشه، شبیه سنسور میلسوپا. خب با چرخیدن چرخدنده محرک توی دیفرانسیل، چرخدنده پینیون سنسور هم حرکت میکنه. اگه من این سنسور رو براتون باز کنم و دقیق تر بررسیش کنیم، بذارید من اینا رو بذارم کنار. خب این سنسور یک پینیون هستش که درش میارم اینجا من خدمتتون. این پینیون، خب درون این سنسور اگه دقت کنید این قسمت به صورت پرسی چسبیده که من این رو هم در میارم. درونش رو در میارم. ببینید چجوری، ببینید یه قطعه آهنربایی هستش اینجا، یک کاسه نمدی اینجا قرار داره که برای جلوگیری از، ببینید اینجا قرار میگیره که جلوی ورود روغن گیربکس به درون آیسی سنسور رو میگیره. در اکثر مواقع همین کاسه نمد دچار خراب میشه، اولین چیزی که خراب میشه اون هستش. خب این قسمت آهنربایی که خدمتتون عرض کردم و داخل سنسور میچرخه توسط این پینیون که اینجا قرار داره چرخیده میشه درون سنسور. این آهنربا درون سنسور روبروی آیسی سنسور سرعت میچرخه و اطلاعات سرعت در واقع تولید میشه و پخش میشه. این آیسی ها بذارید من در بیارم. خب ببینید این آیسی سنسور سرعت هستش که وقتی این قسمت آهنربایی روبروی اون میچرخه اطلاعات سرعت تولید میشه و از طریق این سوکت به ECU ارسال میشه. در بعضی خودروها مثل پرایدهای مدل جدیدتر سنسور در واقع بدون چرخدنده داریم، در نوع که سنسور به جای چرخدنده تریگر با گیربکس میچرخه. این تریگر اطراف سنسور هست و آیسی اثر حال در نوک سنسور قرار میده و تشخیص صورت میشه. من عکس این مدل سنسورم خدمتتون میذارم. اما در خودروهای پژو و پارس یا سمند مدل قدیمی تر پشت آمپر آنالوگ وجود داره. سنسور سرعت اونها فرق داره و علاوه بر موارد گفته شده یک سیم چرخش انتقال قدرت به پشت آمپر متصل میشه و سرعت پشت آمپر رو تعیین میکنه. خب بذارید من بعضی از سنسورها هم بررسی کنم. این سنسور قدیمی تر پژو پارس سمند هستش. این سنسور پراید هستش، مدل های کاربراد و مدل های انژکتور قدیمی تر که این چرخدنده میچرخه. در ادامه با چرخش این چرخدنده خب نگاه کنید، با چرخش این چرخدنده این هم میچرخه و وقتی این بچرخه این قسمتی که میبینید درون سنسور، این مکانیزم باعث چرخش این مکانیزم میشه و این مکانیزم باعث در کنار این آهنربایی که درونه در کنار آیسی قرار داره به چرخش در میاره و در واقع پالس سیگنال تولید میشه. پالس تولید میشه. این هم سنسور
کیلومتر پیکان آردی روی گلدونی گیربکس قرار داره. اما برای تست سنسور ببین با چراغ مثل سنسور میلسوپاک، من راجع به سنسور میلسوپاک یه ویدیو تهیه کردم، بالا میذارمش، نکات خیلی مهمی گفته شده. برای تست سنسور با چراغ تست LED از پایه خروجی پالس سنسور یک چراغ تست LED نصب و در صورتی که چشمک بزنه یعنی سنسور درسته و در دستگاه دیاگ یا پشت آمبر هم میتونیم اونو تشخیص بدیم. اما مهمترین و بهترین روش تست سنسور سرعت یا کیلومتر همون روش قدیمی روی خودرو است که الان من حتما ویدیوش میذارم. اما قبل از اون بذارید پایه های سنسور، پایه های سوکت سنسور سرعت رو بررسی کنیم. پایه 1 برق مثبت ورودی مثبت 12 ولت، پایه 2 منفی که از ECU هستش و پایه 3 هم پالس خروجی به سمت ECU هست. اما در همه خودروها پایه ها به این گونه نیست، ممکنه 2 مثبت باشه 12 ولت. خب حالا بریم تست روی خودرو رو انجام بدیم. خب دوستان، برای تست سنسور سرعت روی خودرو ما باید اولین کاری که میکنیم سنسور سرعت رو روی خودرو باز میکنیم. یه پیش آلن 6 میخوره، اینجا میخوره روی هوزینگ دیفرانسیل درش. خودرو رو روشن میکنیم و خودرو رو وقتی روشن میکنیم این پینیون رو میچرخونیم. اگر عقربی پشت آمپر، عقربی سرعت پشت آمپر تکون خورد یعنی سنسور سالم. اما اگر تکون نخورد، حالا بذارید در حالت اول که سنسور سالمه. خب دیدید سنسور سالمه ولی همچنان وقتی میبندید مشکل پیش میاد و عقربی کیلومتر یا کار نمیکنه یا حالت شلاقی. ایراد یا از این پینیونه یا پشت آمپر عقربه سرعت. این پینیون که میبینید این وقتی درگیر نباشه با اون چرخ دنده داخل هوزینگ دیفرانسیل باعث میشه عقربه کیلومتر به هیچ وجه تکون نخوره و خطای سنسور هم داشته باشه. به مرور زمان این چرخ دنده، این دندونه هاش دچار ساییدگی میشه. خب این دندونه هاش دچار ساییدگی میشه و اگه دقت کنید یه حالت خمیدگی از این سمت تا این سمت به وجود میاد. نگاه کنید یه حالت خمیدگی فرو رفتگی این وسط میبینید. این یعنی این پینیون دچار مشکل شده و باید تعویض بشه. ببینید این اصلا درگیر چرخ دنده داخل دیفرانسیل نمیشه و همین عامل باعث میشه که پشت آمپر کار نکنه. اما بعضی مواقع این پینیون سالمه، نو میذارید و میبینید که سالمه و باز همچین مشکل داره. اون موقع چرخ دنده داخل دیفرانسیل دچار مشکل هستش. این هم از این. یه وقتایی هم هست پینیون سالمه، سنسور سالمه، داخل دیفرانسیل سالمه، اما باز هم دچار مشکل هستش. این سوکت سنسور سرعت در معرض روغن هستش و همچنین در معرض حرارت. اینو همیشه به خاطر داشته باشید که ممکنه این سوکت دچار سولفات شده یا روغن زدگی باشه. این سوکت رو هم عوض کنید. همچنین سیم های این سوکت چون در مجاورت حرارت اگزوز قرار دارن به سودی یعنی به سرعت دچار پوسیدگی میشه و باید اونها رو هم اگر بررسی کردیم مشکل داشت سوکت رو به طور کامل عوض کنید. خب بعضی مواقع هم سوکت سالمه، سنسور سالمه، چرخ دنده ها هم سالمه اما عقربه پشت آمپر ایراد داره. چجوری تست کنید؟ شما هم میتونید با مولتی پراب تست کنید. راجع به مولتی پراب من ویدیویی ساختم که این بالا لینکش رو میذارم و نحوه تست عقربه ها هم توش هست. هم میتونید با مولتی پراب چک کنید، هم از طریق دستگاه دیاگ. زمانی که شما دیاگ میزنید میبینید شما پارامتر سنسور سرعت دارید اما پشت آمپر
تکون نمیخوره این و از پینیون ها هم مطمئن هستید این اغلب پشت آمپر دچار مشکل شده. خب دوستان ممنونم که این ویدیو رو تماشا کردید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. ازتون خواهش میکنم اگه این ویدیو مفید بوده حتما لایکش کنید، برای دوستانتون بفرستید و امیدوارم همیشه موفق و مؤید باشید. پیروز و سربلند.